Tara.
نظر که به منم نون بدی بذارم. بهترین آبگوشته بود تو من عمرم خوردم. خوشمزه ها. این بهترین چیزی بود که من عمرم خوردم بابا. من بخور. تو درستش کردی؟ من بخور. مامان مرسین بهترین سوپی بود تا عمرم خوردم. نوشه جون دیدی گفتم که میبینم. گفتم که میبینم. با نونه هم بزنی مامان. با نونه هم بزنی. مامان میافته